مست بودم، خواستم عادی جلوه بدم. سری رفتم دوش بگیرم، اومدم بیرون. بابام گفت چقدر خوردی؟ گفتم دهنم بو میده نه؟ گفت فقط بگو تو دستشویی با آفتابه چجوری دوش گرفتی؟ مست بودن به انگلیسی چی میشه؟ I was drunk. خواستم عادی جلوه بدم به انگلیسی چی میشه؟ I wanted to appear normal. چقدر خوردی به انگلیسی چی میشه؟ How much did you eat? مست بودم رو در 3 زمانه حال و گذشته و آینده رو با مثال توضیح بده. Present tense. I am drunk. Past tense. I was drunk. Future tense. I will be drunk. خواستم عادی جلوه بدم رو در 3 زمانه حال و گذشته و آینده رو با مثال توضیح بده. Present tense. I want to appear normal. Past tense. I wanted to appear normal. Future tense. I want to appear normal. چقدر خوردی رو در 3 زمانه حال و گذشته و آینده رو با مثال توضیح بده. Present tense. How much are you eating? Past tense. How much did you eat? Future tense. How much will you eat?